یه پی دی اف از برند اکشن داریم که کلاهاشو برامون فرستاده. این از کلاه اسکیش که توی 6 مدله، نه بیشتر، 8 مدله. 8 مدل کلاه اسکی داره. داریم سفارشاشو میدیم. حالا باز شما عکساشو قیمتاشو تو پیج میذارم، شما نگاه کنیم ببینین کدومش مد نظرتونه. الان دیگه دیره واسه آوردنش، ولی خب الان بیاریم هم باز تا سال دیگه هم بخوایم بفروشیمش میارزه. الان کلاه اسکی خدا تومن شده. این کلاه فکر میکنم کیفیتش خوب باشه. حالا قیمتاشو میذارم. میاریم سر وقت کلاه اسکیت بورد. اینم باز بتونیم همه طرحشو بیاریم خیلی عالیه، چون تنوع خیلی مهمه تو کار. کیفیتش هم نسبتا خوبه. این کلاه اسکیت بورد اینا من نزدیک دیدم، کیفیتشون خوبه. این که طرح کتون زده روش باحال. و میریم سر وقت کلاه حرفه‌ای تر که برای سرعت استفاده میشه. حالا اینجا که نوشته دوچرخه، ولی برای سرعت هم استفاده میشه. اسکیت سرعت کیفیت و دیزاین خیلی عالی داره. اینا من همه تو نمایشگاه نزدیک دیدم. بعد اینم که یه طرح دیگه شه، اینم یه طرح دیگه شه. این فکر کنم برای دوچرخه کروسیه، یه جوریه که جلوش هم احتمال زیاد شیشه میخوره، شیشه عینک. اینم باز دیزاین خوبی، ولی طرح قدیمیه. اینو من 6-7 سال پیش می آوردم. اینم که دیگه میره تو کلاهای ضعیف. ببین واسه کلاهای ضعیف معمولیشون هم شاید قشنگ جزئیاتشو دقیق جدا کرده. این کیفیت خیلی خوبی داره. اینو دیگه میشه معمولی. نه اینم خیلی عالیه، ولی این معمولیه. ببین اونایی که این بغلش با چسب لنت اینو گرفته، حالا بعداً راجعش کامل توضیح میدم. کلاه 2 مدله، یه دونه پرسیه. این پرسی آره، یه دونه پرسیه که میره تو خود یونولیت، یه دونه روی یونولیت قرار میگیره، اینجا چسب میخوره، این زیر چسب میخوره. اینا رو بعداً توضیح. مثلا این چسب خورده، با چسب کاور روشو گرفتن. اینم با چسب خورده. این چسب نخورده ولی پرسی هم نیست، احتمال تو آفتاب این روش در بیاد کنده بشه. ولی طرح قشنگی داره، از تنوع خوبه بیاد. اینم که چسب خورده، کلاه خیلی معمولی. اینم که دیگه افتضاح. این یونولیتش با اینم حتی فرق میکنه. از این یونولیت خیلی ضعیف استفاده میشه برای این کلاه. اینم باز همینطور، ولی این یونولیتش خیلی عالیه. این یونولیت مشکی کیفیتشون خیلی بهتر از سفیده. همینطور به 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 کلاه هاکی. البته ما که سیستم اوجی هم میادیم، ولی خب کلاه اکشن هاکی هم احتمال زیاد خوب باشه. حالا اینم پیگیر قیمتش میشم حتما. این که کلاه کفش سوزکیش به به لوازم هاکی اکشن. اینم همینطور پیگیر کل پکیجش میشم. اینم چه قیمت در میاد. اینم باز همینجور، چون واقعا نیازه. این اکسسوری هاکی خیلی گرونه. حالا اکشن هم برند گرونیه، ولی خب سعی میکنی هاشه تخفیف خوب بگیر. اینم که آشغاله به تمام معنا. این فقط برای دکوری خوبه. از برند اکشن بعیدی همچین چیز مزخرفی تولید کنه. اینم که البته اینا برای اسباب بازی میزنن، مثلا این کیفو شما نگاه. بعد اینم که چیز خیلی خفنیه برای دوچرخه سواری فکر میکنم. چون برای موتوری که استفاده نمیشه، این ضعیفه برای موتور. لوازم معمولی، ولی این به نظرم خیلی عالیه. شبیه لوازمی که اهل زهدگیر میزنه. و اینم که یه مش لوازم درب و داغون در حد فقط دکوری. اینا هم به ظاهر. این PW 314 خیلی عالیه، دقیقا مشابه همون چیزی که اهل زهدگیر میزنه. بعد اینجا هم که باز لوازم از تمام اینا میاریم، از تمام این لوازم میاریم. دستکش هم حتما میاریم که
بتونیم تنوع خیلی عالی بدیم.